ضیافت مگه میشه ما همینجوری چشم بسته و گوش بسته وارد یه مهمانی بشیم؟ آدم ندونه میخواد چیکار کنه، خیلی بده. توی ضیافت ندونه جاش کجاست، ندونه صابخونه کجاست، مهمانای ویژه کجا هستن. مهمترین میهمان این ضیافت وجود مقدس آقا امام زمان علیه السلام است. سعی کنید حتما خودتون رو با امام زمانتون هماهنگ کنید، چون همه تقدیرات دست ایشون هستش. تنزل الملائکة و الروح فیها باذن ربهم من کل امر. همه چیز دست ایشون و با امضای ایشون. خودتو هماهنگ کن با امام زمانه. شب قدر بیش از 1000 ماه ارزش داره، ولی ما نمیدونیم چقدر بیش از 1000 ماه، چقدر بیشتر، بسته به خودته. بعضی ها قدر یه آدم هم نمیتونن دریافت کنن شب قدر، چون کور وارد میشن، کورم خارج میشن. بعضی ها قیمت 10 انسان، بعضی ها قدر 100 انسان، بعضی ها قدر 1000 انسان، بعضی قدر چند میلیون آدم رو با خودشون جذب میکنن و میبرن. و این اون زمانش که شخص پیوند میخوره با امام زمان. اگر میخواید قدری رو دریافت بکنید که خودتونم نتونید حسابش بکنید، دست خودتونم حسابش در بره، بدون قید و شرط خودتو بذار در اختیار امام زمانت و خودتو وقف امام زمانت بکن. سعی کنید حتما پیوند بخورید انشاءالله با آقا امام زمان علیه السلام، با اهدافش، با آرمانهاش. سعی کنید خودتون رو به چادر حضرت برسونید، خودتون رو به قرارگاه حضرت برسونید. زندگیتون رو رنگ امام زمانی بهش بدید، با امام زمانتون پدر آسمانیتون نفس بکشید. عبادت، روزه، معنویت و عرفانی که امام زمان درش نیست جز گمراهی، تاریکی، خودشیفتگی و جهنم چیز دیگری نیست. ولی